تایسته شوش با کت کمیانسا. اما پناه تو دوری میشه. های که زاری شده هنوز. اچھا. ठीक ठीक. अच्छा مکانی نیشیکو. قدیمی. یولاشوش با. अच्छा. تو چوچی است موسانی شیر مکانی. نه اینجا ادواره نه. ادواره میشه. تسامو از جوباس پوشته که از یومونش از خراب مراب تنو به نگیش بودی ها. جنبه خراب نبین. अच्छा. ها. अच्छा. ठीक ठीक ठीक. تو سه رشوه که وقت میشینیم. چوچیا؟ تا پایو دیا؟ او که کیلوت پوشون نج باتان تو بس پایو. अच्छा. Boza.